روز خوش دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریدات بافتنی. قراره با هم آموزش بافت این جام موبایلی زیبا یا حتی میتونید به شکل گیفت ازش استفاده بکنید و این برگ رو هم برای بندش من بافتم. فوق‌العاده بافت راحتی داره. با من همراه شو که کامل بافتش رو یاد بگیری و اینکه اگر تا الان عضو کانال نیستی حتما کلید سابسکرایب رو فعال کن. کلی آموزش رایگان داخل پیجم دارم. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. خب برای بافت این کیف جام موبایلی اول ما باید این موتیف رو ببافیم. سعی کنید از کانواهایی که کتان هستن، مثل کتان آلیزه، کتان گلد و یا یارن آرت جینز استفاده بکنید. هر کلافی که کانوایی که کتان داره. خب در ابتدای کار ما اول باید زمینمون قهوه‌ای استفاده بکنیم. من از 4 رنگ دارم استفاده میکنم. حالا فعلا با رنگ قهوه‌ای کار داریم. میام اول یه حلقه جادویی 3 تا زنجیره میزنم معادل 1 پایه بلند و 15 تا پایه بلند دیگه هم میبافم که با این 3 تا زنجیره بشه 16 تا. پس باید 16 تا پایه بلند داخل این حلقه جادویی ببافم. ببینید 1 2 3 4 5 6 10 تای دیگه میبافم. خب 16 تا پای بلند رو بافتم. حالا میام نخم رو میکشم تا جمع بشه و حالا میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. حالا میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم، 1 خونه رها میرم داخل خونه بعدی و 1 بست میزنم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، 1 خونه رها. 8 بار این کار تکرار میشه. 3 تا زنجیره میزنم، 1 خونه رها، خانه بعدی 1 بست. دوباره 3 تا زنجیره، 1 خونه رها، خونه بعدی بست و به این ترتیب دور تا دور بافته میشه. خب من بافت رو ادامه دادم. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا زنجیره شد. میام به این قسمت بستم رو میزنم، یه تک زنجیره و نخم رو کات میکنم. با رنگ قهوه‌ای فعلا کاری ندارم. اینجا رو هم بعد دور تا دور کانوا رو مخفی میکنم که دیگه این سوراخ مثل این قسمت بسته بشه. حالا با رنگ زرد شروع میکنم. از هر کدوم از این فضاهای 3 زنجیره فرقی نمیکنه میرم داخل، میخوام این گلبرگا رو ببافم. میرم داخل 3 تا زنجیره. حالا میام 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و دوباره داخل همین فضای 3 زنجیره 2 تا پایه بلند میبافم. حالا میام 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 همینجا میام 1 بس میزنم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم. داخل هر کدوم ما باید این کار رو انجام بدیم. توی این فضای 3 زنجیره میام دوباره 2 تا پایه بلند میبافم، 1 2 2 تا زنجیره میزنم، دوباره 1 2 دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میام همینجا 1 بس میزنم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میام داخل این فضای 3 زنجیره دوباره 2 تا پایه بلند میبافم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام دوباره داخل همین فضا 2 تا پایه بلند میبافم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، همینجا میام 1 بست میزنم،
دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم و به همین ترتیب ادامه میدم. به این شکل دوباره 8 تا باید به این شکل توی این فضای 3 زنجیره ما این گلبرگ رو داشته باشیم. خب من بافتم رو انجام دادم. 8 تا 1 2 3 4 5 6 7 8. حالا میخوام این قسمت رو ببافم. میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم، از این خونه اول به این شکل میگیرم، 2 تا پایه بلند میبافم، 2 تا زنجیره دوباره همینجا، 2 تا پایه بلند، 3 تا زنجیره میزنم، میام اینجا و 1 بس میزنم، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میرم این قسمت خونه بعدی. ببینید اینجا به این شکل میگیرم، 2 تا پایه بلند میبافم، 2 تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند، 3 تا زنجیره میزنم، میام روی خونه بعدی به این شکل 1 بس میزنم، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، یک بار دیگه انجام میدم، میام از اینجا به این شکل، میام این قسمت وارد میشم، 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند میبافم، دوباره 3 تا زنجیره، میام این قسمت بس میزنم، دوباره 3 تا زنجیره، میام اینجا، دوباره میرم این قسمت، 2 تا پایه بلند میبافم. ببینید به این شکل بافت من این قسمت جلوی کار هم شکل میگیره. خب من دوباره 8 تا گلبرگ جلویی رو هم بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد از 3 تا زنجیره و بست، حالا میام به این اولین گلبرگی که بافته بودیم، نه قسمت جلویی، قسمت پشتی، میام اینجا 1 بست میزنم، به این شکل میکشم، 1 تک زنجیره و نخم رو کات میکنم. خب من تمیزکاری پشت کار رو هم انجام دادم. حالا میام از این قسمت اولی گلبرگامون به این شکل میگیرم، اینجا رو هم میگیرم و به این حالت میارم بیرون و 1 پایه کوتاه میزنم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. ببینید اینجا رو که این گلبرگ میاد به این شکل قرار میگیره. پس دوباره میام توی این قسمت دومی و بعد سومی، دوباره به این شکل میگیرم، پایه کوتاه و 5 تا زنجیره، 2 3 4 5. دوباره میام از این قسمت به این شکل میگیرم، به این حالت در میارم بیرون و 1 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5. دوباره ببینید از اینجا میگیرم، دوباره میرم این قسمت، به این حالت در میارم بیرون و 1 پایه کوتاه و 1 2 3 4 5. به این ترتیب من الان 3 تا از این 4 تا بافتم، 4 تای دیگه باید بافته بشه، یعنی در واقع 8 تا. خب ببینید 1 2 3 4 5 6 7 و 8 تا از این 5 زنجیره ها ما زدیم.
حالا میام به این قسمت اولیش یک بست میزنم، همینجا 3 تا زنجیر معادل 1 پایه بلند و 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. میرم داخل زنجیره بعدی و 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. 3 تا پایه بلند میبافم. بعد از بافت 3 پایه بلند 2 تا زنجیره میزنم و دوباره همینجا 3 تا پایه بلند میبافم. در واقع باید 4 طرف کارمون ما این رو داشته باشیم. ببینید الان این 4 طرف 3 تا پایه بلند و 2 زنجیره رو دارم. پس دوباره اینجا که بافتم بعدی رو به صورت ساده می بافم. 1 2 و 3. دوباره بعدی رو میام 3 تا پایه بلند 2 و 3. 2 تا زنجیره و دوباره 3 تا پایه بلند. به این شکل ببینید این 2 طرف بافته شد. به همین شکل ادامه میدم. خب ببینید من تا انتها بافت رو انجام دادم. این قسمت دیگه این 2 طرفم انجام شد. حالا میام به 3مین زنجیره بست میزنم. میام دوباره از همینجا 3 تا زنجیره میزنم. میام همین قسمت 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. دوباره ما بین این 2 تا میام اینجا و 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره میام اینجا 3 تا پایه بلند 2 تا زنجیره و دوباره 3 تا پایه بلند. دوباره میام این قسمت 3 تا پایه بلند به صورت تک. دوباره اینجا 3 تا پایه بلند به صورت تک. دوباره میام اینجا 3 تا پایه بلند 2 زنجیره و دوباره 3 تا پایه بلند. به این شکل ببینید. پس اینجا و اینجا به صورت 3 پایه بلند تک، اینجا گوشه کار و به این ترتیب ادامه میدم. خب ببینید من تا این قسمت بافتم. حالا میخوام با رنگ کرم قسمت آخر رو ببافم. پس قبل از اینکه بستم رو بزنم میام به این شکل به 3مین زنجیره به این حالت میگیرم و نخ جدیدم رو که نخ کرم هست به این شکل بست میزنم. دوباره میام همینجا 3 تا زنجیره میزنم. دوباره همین قسمت میام 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. دوباره میام اینجا 3 تا پایه بلند. دوباره قسمت بعدی 3 تا پایه بلند. دوباره میام این وسط 2 زنجیره و دوباره 3 تا پایه بلند میبافم. 2 تا زنجیره و دوباره 3 تا پایه بلند. دوباره میام اینجا و 3 تا پایه بلندم رو میبافم.
به صورت تک. ببینید به این شکل. دوباره میام اینجا 3 تا پای بلند، 3 تا پای بلند و دوباره میرسم به این فضای 2 زنجیره و به این ترتیب این رج رو هم میبافم. خب به انتهای کار رسیدم. میام به سومین زنجیره به این شکل میگیرم و بس میزنم و همینجا تک زنجیره میزنم و شروع میکنم به زدن پایه های کوتاه. روی هر پایه بلند من یک پایه کوتاه میبافم به این شکل. میرسم توی این فضای 2 زنجیره و 2 تا پایه کوتاه میبافم. دوباره شروع میکنم به بافت پایه های کوتاه روی هر کدوم از این پایه های بلند. به همین شکل بافت رو ادامه میدم روی هر پایه یک پایه. من یک بار دیگه این قسمت رو انجام بدم تا براتون مشخص بشه. ببینید میرسم تو این فضای 2 زنجیره 2 تا پایه کوتاه و دوباره پایه های کوتاه به این شکل تا انتها مثل همین میبافم. خب برای من این مقدار کافی بود. شما اگر خواستید این رو بزرگتر بکنید دوباره میاید همون به همون روش، قبل از اینکه پای کوتاه بزنید دوباره میاید به جای ببخشید 3 تا پای بلند میشه 4 تا، دوباره به جای 4 تا 5 تا و بعدش پای کوتاه بزنید. به همین راحتی شما میتونید این رو بزرگش بکنید. منتها من چون میخوام برای موبایل استفاده بکنم همین ابعاد برای من کافیه. حالا میام جفتش رو از پشت کار در نظر میگیرم و میام ببینید این قسمتی که ما اومدیم 2 تا پایه رو بافتیم، میام از اینجا به این شکل گندمی و این هم باز به همین حالت این گندمی رو میگیرم و نخم رو اتصال میدم. پس جفت بافت ها باید پشت کار باشن. این قسمت جلو بود. پس دوباره میام اینجا میگیرم و به این شکل عبورش میدم و یه تک زنجیره میزنم و دوباره میام همینجا و یک پایه کوتاه میرم داخل بعدی میگیرم و این قسمت رو هم میگیرم و یک پایه کوتاه. گندمی به گندمی من این حرکت رو انجام میدم. دوباره به این شکل میبینید جفتش پشت کاره. به همین حالت دور میزنم، گندمی به گندمی میگیرم، میام این قسمت رو میبافم تا برسم اینجا که این قسمتی هستش که موبایلم میره داخلش. پس به این شکل دور میزنم میام تا اینجا و ادامه کار رو بهتون نشون میدم. خب ببینید من دور تا دور بافت رو به این تمیزی انجام دادم. حالا میام کار رو برمیگردونم به این شکل. ببینید به این حالت چه خوشگل شد. تا همینطوری هم میتونید برای جای هندزفری هم ازش استفاده بکنید که بند رد بشه. حالا میام نخم رو دیگه کات نمی کنم هی بخواد گره تو گره بشه. میام یا از همینجا به این شکل دونم رو میگیرم و در میارم بیرون به این حالت.
یک تک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه. شروع میکنم به بافت پایه های کوتاه داخل هر پایه. دور تا دور به اون اندازه‌ای که میخوام سایز کارم باشه، به اون ارتفاعی که میخوام، دور تا دور به همین شکل من پایه های کوتاه میبافم. حالا هر چند رجی که بشه، بستگی به دستتون، سایز قلابتون، به همه اینا بستگی داره. به این شکل. حالا میام اینجا هم میگیرم به این حالت و پایه کوتاه. دوباره این قسمت پایه کوتاه، دوباره پایه کوتاه و به این ترتیب ادامه میدم بافت رو. پس همینطور دور میزنم، پایه های کوتاه میبافم به همون میزانی که میخوام و بعد برمیگردم. خب من بافت رو دور تا دور پایه های کوتاه بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 رج من پایه های کوتاه بافتم، چون سایز موبایل من بلند هستش، پس به تبع پایه های کوتاه بیشتری من رج بافتم. شما حتی میتونید حالت گیفت ازش استفاده بکنید، کمتر ببافید. کادویی رو که میخواید بدید، به جای اینکه داخل باکس بذارید، اگر در این اندازه هستش داخل این قرار بدید و هدیه بدید، خیلی شکیل میشه. خب حالا من به اون میزانی که خواستم بافت رو انجام دادم. حالا میام بعد از اینکه این قسمت اتصالم رو زدم یه تک زنجیره میزنم. حالا شروع میکنم در رج آخر به زدن پایه های کوتاه معکوس. یعنی میام این قسمت به جای این که بیام اینجا این پایه رو ببافم، میام سمت راست رو از سمت راست شروع میکنم. به این شکل میگیرم و پایه کوتاه میبافم. میرم داخل بعدی، دوباره میگیرم یه پایه کوتاه میبافم. دوباره میرم داخل بعدی، میگیرم و یک پایه کوتاه. دوباره میرم داخل بعدی، میرم اینجا دوباره پایه کوتاه. دوباره میرم روی گندمی بعدی، پایه کوتاه. دوباره میرم روی پایه بعدی، به همین شکل تا انتهای کار به همین حالت میبافم و بعد نخم رو کات میکنم. به این شکل بافتم رو ادامه میدم. دوباره یه نکته رو بهتون بگم، برای بافت زدن پایه کوتاه من از یه شماره بزرگتر استفاده کردم قلاب، چون با قلاب شماره 3 که بافتم یه مقداری این بافت من جمع شد و به این تمیزی بافت من در نیامد. پس با یه قلاب با شماره بزرگتر بافتم. حالا بریم برای زنجیره زدن این قسمت و بافت گلی که میخوام اینجا اصلش کنم. برای بافت گلش از قلاب شماره 3 میام یک حلقه جادویی میزنم، یه تک زنجیره و 6 تا پایه کوتاه داخل این حلقه میزنم. 2 3 4 5 و 6. نخم رو میکشم، میام به این اولین پایه به این شکل میگیرم و بست میزنم. حالا میام یه تک زنجیره میزنم. داخل هر پایه باید 2 تا ببافیم، یعنی افزایش. پس 1 2، بعدی 1 2، بعدی 1 2. تعداد پایه های من در این رج به 12 تا میرسه. به انتهای رج رسیدم، میام به این قسمت بستم رو میزنم، یک زنجیره، میام حالا یک پایه کوتاه میبافم، بعدی 2 تا، دوباره یک پایه کوتاه، بعدی 2 تا،
به این ترتیب تا انتها میبافم و تعداد پایه های من در این رج به 18 تا میرسه. پس این رج رو هم ادامه میدم. خب در رج آخر که میشه رج 4 میام اینجا بست میزنم، فقط روی هر پایه یک پایه میبافم. پس 18 تا پایه کوتاه دارم، روی 18 تا پایه کوتاه رو به این شکل میبافم. و بعد نخم رو کات میکنم، با رنگ سبز هم به همین شکل میبافم. فقط 3 رج میبافم، 1 2 3، یعنی همون یک پایه کوتاه 2 تا افزایش میدیم، دوباره یه پایه کوتاه، در پایه بعد 2 تا میبافیم و به این شکل. و دیگه ساده بافی رو انجام نمیدم، ولی اینجا یه رج ساده بافی میکنم. خب ببینید حالا الان میام این قسمت رو به اینجا، این نخ هم میبرم پشت کار. حالا گندمی به گندمی جفتش 18 تاست، فقط این سطر رو ما یه رج کمتر بافتیم. میام از اینجا این گندمی رو میگیرم، از این قسمت هم این گندمی رو میگیرم و حالا نخ زرد رو اضافه میکنم. میخوام گلبرگامو ببافم، 3 تا زنجیره میزنم. حالا همونجا داخل جفت گندمی رو میبرم و یک پایه بلند میبافم. 2 تا زنجیره میزنم، دوباره همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3. دوباره میام همینجا میگیرم جفت گندمی رو و یک بست میزنم. این اولین گلبرگم. 18 تا داریم، پس باید 18 تا گلبرگ من به همین شکل ببافم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت میگیرم گندمی به گندمی به این شکل و یک پایه بلند میبافم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت به این شکل میگیرم و یک پایه بلند میبافم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میام همینجا یک بست میزنم. دوباره 3 تا زنجیره میرم رو گندمی بعدی به این شکل، گندمی به گندمی میگیرم و یک پایه بلند، 2 زنجیره و دوباره همینجا یک پایه بلند، دوباره 3 تا زنجیره و همینجا یک بست میزنم. ببینید به این شکل گلبرگام تشکیل میشه. خب ببینید وقتی به این مرحله رسید که دیگه کم مونده بود که کار تموم بشه، حتما داخلش رو با ویسکوز یا همون پشم شیشه پر کنید که بهش یه برجستگی خاصی بده و بعد دوباره ادامه بدیم. خب ما که گل رو بافتیم، حالا برگش رو باید ببافیم. میام یه گره میزنم و 12 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 12 تا زنجیره که زدم، زنجیره اول رو رها میکنم، میام داخل زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، داخل زنجیره بعدی یک پایه متوسط. حالا داخل زنجیره بعدی یک پایه بلند، 6 تا پایه بلند داخل هر زنجیره باید بزنید. 2 3 4 5 و 6. حالا میام یک پایه متوسط، یک پایه کوتاه، روی زنجیره آخر یک بست میزنم، یه تک زنجیره میزنم
دوباره روی این زنجیره آخر یک بست میزنم. کار رو برمیگردونم. حالا مطابق همین بافتی که انجام دادیم، یک پایه کوتاه روی بعدی، یک پایه متوسط و پایه بلند 6 تا. 1 2 3 4 5 و 6. روی بعدی یک پایه متوسط و روی بعدی یک پایه کوتاه و حالا میام به این قسمت اولیه یک بست میزنم. یه تک زنجیره، نخم رو یه مقداری بلند میگیرم چون میخوام دوخت بزنم. خب ببینید 2 تا از این برگا باید ببافیم، پشت به پشت هم قرار میدیم. اینجا این نخ اضافی رو میرم داخل. حالا میام گندمی به گندمی به این شکل میگیرم و دوخت میزنم. دوباره میام گندمی به گندمی میگیرم و دوخت میزنم. گندمی به گندمی دوخت. دوباره گندمی به گندمی. به این ترتیب دور تا دور من دوخت رو انجام میدم. برای بند این قسمت که عبور دادم با نخ سوزن به تعدادی زنجیره زدم. شما حالا هر تعدادی که دوست دارید این بند زنجیرتون باشه و بعد اومدم با نخ سوزن 2 طرف زنجیره رو اضافه گذاشتم و به این شکل از داخلش عبور دادم و به این شکل این گلبرگ رو هم بافتم با برگش. قبل از ترک کانال لایک، کامنت یادتون نره.